8 فهمیدی موسوی چه خوب شد. یعنی الان نصفش خوب شد، نصفش برطرف شد. این اومد اینجا بپیچه آدم نمیتونه. افشین هیچ به تو نگفت بیام خب اگنورش میکنم. اما با آدم های اگزیکتیو اینا دوست داشتم درسته. با اگزیکتیو غیر اگزیکتیو نداره. سینگلا بعد با سینگلا باشن. یعنی چی؟ یعنی ما آشغالیم با مایی؟ آدم خوب درست کنم میگیم یاد بگیره ادوانس بشه. سینگل با سینگل بشه که کاپل هم باید با کاپل باشه. آدم مچ نمیکنه خیلی بخواد با سینگل ها. سینگل دوست دارن برن حرف زن بزنن، زنان دوست دارن برن مرد پیدا کنن به درد لایف ما. الان ما دیگه اون استیج نیستیم بشیم کس شعر مردم گوش بدیم. نمیدونم چی میگم. دنبال زندگیمونو خونمونو باید گنده کنیم و ماشین خوشگل سوار شیم. 10 سال 15 سال دیگه میمیریم. بخوام بشینیم اینا حرف دوست دختر بزنن و اونا بخوان شوهر پیدا کنن و اسنا استیج ما نیستن دیگه. همین آدمای کاپل رفت آمد کنن از خواهر به خواهرم و آرمنا دست به مادر سارنا میخوان چی بگن؟ میخوان بگن زن دیدی مرد دیدی این زنه خوشگله پس اوناش مورد است. میدونم مرد رفت درینک خرید. fuck that. نه حرفا مال 15 سال پیش بود. ببین چه قشنگه. ایرانی با خانم اونجا جوردن قشنگه تیپش. ولی من دوست ندارم من اصلا بچه دوست نداشت. من اصلا همین رو دوست دارم. مثلا جی پی به میشه دقیقه سب کنیم. من این دفعه دیگه من ایشالله که بگه 6 تا و 10 تا و 15 تا موو نزنید.